خب اینک دوام میدهیم درس گذشتهمان را. خب تصور میکنیم که ما صاحب انبار معلوماتی هستیم که از یک چند تبلیغ های عبارت است و هر یک تبلیغ ما از یک چند معلومات ها، مثلا تبلیغ فاکولته ما از عبارت از 1000 تا یا اینکه از 2000 تا زبط عبارت است و مثلا دکانات از شما طلب میکند که روی خط همان دانشجویان رو برارید که یعنی که با حرف M یا اینکه با حرف A عموما سر میشوند. خب برای خاطر این شما میتونید هر یک تاش را انتخاب کردن. مثلا شما میتوانید برای خاطر آسانی کار از درخواست ها زپراس ها استفاده برید. برای این چی کار میکنیم؟ میگذاریم به فلت که یعنی که به تصمیه создание کنسترکتور запросов در خدیم اول باید این را ذکرت میگیم و انتخاب میکنیم SQL. خب ما در رژیم SQL هستیم و شروع میکنیم به نوشتن کد. خب سلکت انتخاب کن چی را؟ میگیم که همه میدان ها را، همه میدان هایی که در این تبلیغ هست انتخاب کن. خب from یعنی که از کدام تبلیغ؟ از تبلیغ مثلا فاکولته. با کدام شرط؟ مثلا با اون شرطی که میدان فیا لایک یعنی که انتخاب کند ادینار نکویچ که میگن، یعنی که دقت دهید ناخونک نیو یعنی که یک تاگه خط. خب می نویسیم مثلا حرف M بعدا علامت ضرب، یعنی که همه آن فامیله هایی که با حرف M سر می شوند و فرق ندارد دوامش چی است، یعنی که زیوازش که دیگر همش رو انتخاب کن. مثلا نگاه کنید. خب میگذاریم به رژیم فرما، یعنی که تبلیغ ما رو نیافته استاده است. برای چی؟ برای اینکه ما نام تبلیغ را خطا نوشتیم. خب باید نام تبلیغ را درست می نویسیم فاکولته. بعدا میگذاریم به رژیم فرما. شما میبینید که فقط در تبلیغ ما یعنی که در درخواست ما فامیلی های هستند که با حرف M سر شدن. خب اگر ما بگشته به رژیم کنسترکتور M مثلا A بعد اگر علامت ضرب را گذاریم دقت دهید فقط یک فامیلی یعنی که محمد و در روی خط برآمد. خب اینجا میرانوف نیز هست، لیکن ما گفته بودیم که ما و باقی ماندهش چیه که باشد، یعنی که با تبلیغ ما همین انتخاب کن، همین ها رو جدا کرده برای ما ده. خب این یک راه، این را سختی نمیکنیم، بیاید راه آسانش رو میکنیم. خب این راه آسان برای شما نه، شما باید راه مشکلش را یاد گیرید. خب تبلیغ فاکولته رو دباوید میکنیم، ذکرت کرده در پول مثلا انتخاب میکنیم میدان فیا، این خودش تبلیغ را انتخاب میکند مثلا تبلیغ فاکولته. بعدا میگیم اسلوب اتباره، اینجا با من نویسیم که مثلا لایک M звездочка. خب میگذاریم برای رژیم فرم، میبینیم که فقط مثلا تبلیغ میدان فیا برآمد. خب میگذاریم برای رژیم کنسترکتور. اگر خواهید که دیگر میدان ها نیز برآیند مثلا انتخاب میکنیم میدان کورس را. خب یعنی که ویوت نه اکران گالش که گذاشتگی است. خب میگذاریم برای رژیم فرم کورس را نیز ما دیده استاده.
خب این راهی اگر همین کاری که خودی به حسابه که اگر دقت داده باشه و رفتارش به رفتار ماکروس ها مثلا در اکسل مانند است، یعنی که خودش کد می نویسد. میگذاریم به رژیم SQL. اگر ما به رژیم SQL گذشته دقت داریم، نگاه کنید. فاکولتا یعنی که نام تبلیغ точка میدان فیوش. فاکولتا این نام تبلیغ точка میدان کورسش. شما می توانید من این نام تبلیغ را تازه کنید، فقط نام میدان را مانید، یعنی که کار میکند. خب این در اینجا نیز می توانید این نام تبلیغ را تازه کنید. خب میگذاریم به رژیم فرما، یعنی که کار کرده ایستاده است. خب این بود یک طرز استفاده درخواست ها برای انتخاب نمودن دلخواه قیمت ها در جدول ها. خب در درس های من بعد آیده دیگر امکانات های SQL حرف خواهیم زد.